پرسید دانا از مینوی خرد که چگونه میتوان نگاهداری و آسایش تن را خواست بدون زیان رسانیدن به روان و نجات روان را بدون زیان رسانیدن به تن. مینوی خرد پاسخ داد که آنکه از تو کوچکتر است او را برابر و آنکه برابر توست او را بزرگتر و آنکه از تو بزرگتر است او را سالار و سالار را خدا و سرور به شمار آور و نسبت به سروران وفادار و فرمانبردار و راست گفتار باش و نسبت به دشمنان فروتن و نرم و نیک چشم باش. افترا مزن تا بدنامی و بدکاری به تو نرسد که گفته شده است که افترا سخت‌تر از جادوگری است و در دوزخ حرکت هر دیوی به پیش است ولی حرکت دیو افترا به سبب گناهگران به پس است. به آز متمایل مباش تا دیو آز تو را نفریبد و چیزهای گیتی برای تو بیمزه و چیزهای مینو تباه نشود. خشمگینی مکن که مرد هنگامی که خشم گیرد کارهای نیک و نماز و پرستش ایزدان فراموشش شود و هرگاه گناه و بزه به اندیشش افتد و تا نشستن خشم برابر اهرمن شمرده شده است. غم مخور که غم خورنده را رامش گیتی و مینو از میان می رود و کاهش به تن و روان افتد. شهوت رانی مکن تا از کردارت زیان و پشیمانی به تو نرسد. رشک زشت مبر تا زندگیت بیمزه نشود. از برای ننگ گناه مکن که نیکی و آراستگی و ثروت و قدرت و هنر و شایستگی به کام و کردار مردمان نیست بلکه به تقدیر سپهر و کام ایزدان باشد. بیش از حد مخواب تا کارهای نیکی که باید انجام دهی ناکرده نماند. زن باگوهر بگزین که بهتر آن است که سرانجام نیکنامتر است. در هنگام خوردن غذا سخن مگو تا از تو نسبت به خرداد امشاسپند محافظ آب و مرداد امشاسپند محافظ گیاه گناه گران سر نزند. بدون کستی کمربند خاص زردشتیان و سدره پیراهن خاص زرتشتیان راه مرو تا از تو به دو پایان و چار پایان و به فرزندان گزند نرسد. با یک کفش راه مرو تا گناه گران به روانت نرسد. ایستاده ادرار مکن تا به قانون دیوان گرفتار نشوی و به سبب آن گناه دیوان تو را به دوزخ نکشند. کوشا و میانه رو باش و از حاصل کوشش نیک خویش بخور و ایزدان و نیکان را بهره رسان. چنین به وظیفه رفتار کردن تو را مهترین کار نیک است. از خواسته دیگران مدزد تا کوشش درست خودت از میان نرود که گفته شده است که آنکه نه از کوشش خویش بلکه از چیز دیگری خورد مانند کسی است که سر مردمان را به دست دارد و مغز مردمان را خورد. از زن دیگران بپرهیز که ممکن است این هر سه چیزت از میان برود.
هم خواسته و هم تن و هم روان. با دشمنان به انصاف ستیزه کن، با دوست به پسند رفتار کن. با مرد کینه ورز نبرد مکن و به هیچ گونه او را میازار. با مرد آزور و حریص شریک مباش و به سالاری مگمارش. با مرد دروغ گوینده به دربار پادشاهان مرو. با مرد بدنام پیوند مکن. با مرد نادان همکار و مشترک در پرداخت تاوان مباش. با مرد احمق پیکار مکن. با مرد مست در راه مرو. از مرد بدگهر وام مستان. در سپاسگزاری نسبت به ایزدان و پرستش و نیایش و عبادت و دعا و تعلیم و فرهنگ کوشا و جانسپار باش، که گفته شده است که در به دست آوردن یاری بخت برای مردمان خرد بهتر است و در نام خواستن و رستگاری روان بخشندگی بهتر است و در اجرای امور کامل اندیشی بهتر است و در شهادت دادن در برگزاری مدافعه راستی بهتر است و در پیشرفت کار کوشش بهتر است و برای اینکه آدمی معتمد همه باشد استواری بهتر است و برای اینکه نیکی به آدمی رسد سپاسگزاری بهتر است و برای اینکه آدمی خویشتن را بی عیب دارد میان روی گفتار در راه راستی بهتر است و برای بازداشتن متجاوز بدکار از خویشتن انجام وظیفه بهتر است و پیش سروران و صاحب قدرتان میان روی در گفتار و در مجلس خوب گفتاری بهتر است و نسبت به دوستان اندیشیدن به آسایش آنان و دوستی بهتر است و برای به خویش جلب کردن همسر و شریکان سود رساندن به آنان بهتر است و نسبت به مهتران نرمی و فروتنی بهتر است و نسبت به کهتران سازش و ادب در گفتار بهتر است و نسبت به کنندگان کار نیک سپاسگزاری بهتر است و نسبت به همتخمگان یعنی بستگان و همنژادان نیک اندیشی بهتر است و در تندرستی میان روی در خوراک و تن به کار داشتن بهتر است و نسبت به سپاس شناسان عمل نیک بهتر است و نسبت به سالاران یگانگی و وفاداری و طلب سود برای آنان بهتر است و در مورد یگانگان و وفاداران و بندگان نیکو داشتن آنان و اظهار احترام به آنان بهتر است و نسبت به تن خویش کم رنج داشتن و خرسندی یا قناعت بهتر است و در سالاری نیکان را به نیکی و بدان را به بدی شناختن و نیکان را پاداش دادن و بدان را سرزنش کردن بهتر است و در هر گاه و زمان خویشتن را از گناه دور کردن و به کار نیک کوشا بودن بهتر است و در هر روز اورمزد را به آفریدگاری و اهرمن را به نابود سازی اندیشیدن و در یاد داشتن بهتر است. برای آنکه بی احترامی به آدمی نرسد خویشتن شناسی بهتر است. این همه درست و راست و همان گونه است که بیان شد، ولی انجام وظیفه و نگاهداری زبان برتر از هر چیزی است. از بت پرستی و دیو پرستی سخت دور باش که پیداست که اگر کیخسرو بتکده دریاچه چیچست را نکنده بود، در این 3000 اوشیدر و اوشیدر ماه و سوشیانس
سه موعود و منجی مزد یسنا، که جدا جدا در سر هر هزاره یکی آید و همه کارهای جهان را باز آید و پیمان شکنان و بت پرستان را در کشور بزند، آنگاه آن بدکار یا اهرمن چنین قوی تر می شد که رستاخیز و تنپسین کردن ممکن نبود. به انبار کردن کار نیک کوشا باش تا در جهان مینوی به فریادت رسد. به هیچ نیکی گیتی تکیه مکن که نیکی گیتی همچو ابری است که در روز بهاری آید و به هیچ کوه باز نپاید. بسیار گیتی آرای مباش که مرد گیتی آرا تباه کننده مینو باشد. به دارایی و خواسته بسیار تکیه مکن که سرانجام همه را بایدت هشتن. به قدرت اعتماد مکن که سرانجام بی قدرت بایدت بودن. به آزرم و احترام و گرامی بودن تکیه مکن که در مینو احترام به فریاد نرسد. و به پیوند و تخمه بزرگ تکیه مکن که سرانجام اعتماد به کردار خودت باشد. به زندگی تکیه مکن که سرانجام مرگ بر تو رسد و لاشه‌ات را سگ و پرنده پاره پاره کنند و استخوانت به زمین افتد و تا 3 شبانه روز روان به بالین تن نشیند و روز 4 بامدادان به همراهی سروش مقدس و وای نیک و بهرام نیرومند و با مخالفت دیو مرگ و وای بد و فرزیشت و نزیش دیو و با بدخواهی خشم بدکار دارنده نیزه خونین تا به پل چین بر بلند سهمگین که هر مؤمن و هر کافری بدان می آید و بسیار دشمن در آنجا ایستاده اند می رود، همراه با بدخواهی خشم دارنده نیزه خونین و دیو مرگ که همه آفریدگان را می بلعد و سیری نمی شناسد و با میانجیگری مهر و سروش و رشن عادل که اعمال را می سنجد، با ترازوی مینوی که به هیچ سوی گرایش ندارد، نه برای مؤمنان و نه برای کافران، نه برای سروران و نه برای فرمان روایان، و به اندازه تار مویی منحرف نمی شود و آزرم ندارد و سرور و فرمان روا را با خردترین مردم در داوری یکسان به شمار می آورد. هنگامی که روان پارسایان به آن پل می گذرد، به مانند یک فرسنگ آن پل پهن می شود و روان پارسایان به همراهی سروش مقدس از پل می گذرد و کردار نیک وی به شکل دوشیزه‌ای به پذیرش می آید که از هر دوشیزه‌ای در جهان زیباتر و بهتر است. و روان پارسایان گوید که تو که هستی که هرگز دوشیزه‌ای از تو زیباتر و بهتر در گیتی ندیده‌ام. آن دوشیزه سیما پاسخ دهد که من دوشیزه نیستم، بلکه کردار نیک توام ای جوان نیک اندیش، نیک گفتار، نیک کردار و نیک دین. که تو چون در گیتی دیدی که کسی دیو پرستی کرد، آنگاه تو نشستی و پرستش ایزدان کردی، و چون دیدی که کسی ستم و دزدی روا داشت و مردم نیک را آزرد و تحقیر کرد و خواسته از بزه اندوخت، آنگاه تو ستم و دزدی خویش را از آفریدگان باز داشتی و به مردم نیک اندیشی و مهمانی و پذیرایی کردی و هدیه دادی، چه به آن که از نزدیک فراز آمد و چه به آن که از دور.
و خواسته از درستی اندوختی و چون دیدی که کسی داوری دروغ و رشوه ستانی کرد و گواهی به دروغ داد، آنگاه تو نشستی و سخن راستی و درستی گفتی. منم این اندیشه نیک و گفتار نیک و کردار نیکی که تو اندیشیدی و گفتی و کردی، که چون محترم بودی باز تو محترمترم کردی و چون گرامی بودم باز تو گرامی ترم کردی و چون فرحمند بودم باز تو فرحمند ترم کردی و چون از آنجا فراز رود بادی خوشبوی به پذیرش آید که از همه عطرها خوشبوتر است. روان پارسایان از سروش پرسد که این چه بادی است که هرگز در گیتی بادی چنین خوشبوی به مشامم نیامد. آنگاه سروش مقدس به روان پارسایان پاسخ دهد که این باد از بهشت است که چنین خوشبوست. پس نخستین گام به اندیشه نیک و دوم به گفتار نیک و سوم به کردار نیک بالا رود و چهارم گام به روشنی بی پایان پر از خوشی رسد و همه ایزدان و امشاسپندان به پذیرش آیند و سخن از او پرسند که چگونه از آن جهان پرخطر و پربیم و پربدی به این جهان خالی از خطر و آفت آمدی ای جوان نیک اندیش، نیک گفتار، نیک کردار و نیک دین. پس اورمزد خدای گوید که سخن از او مپرسید که او از تن گرامی جدا شده و از آن راه پربیم آمده. خوشترین خوراک ها را که روغن بهاری است برای او ببرید تا روان از آن عذاب که از دیو مرگ و دیگر دیوان بدو رسیده است بیاساید و به تخت کاملا زینت شده برنشانیدش. چون این پیداست که برای پارسایان چه مرد و چه زن پس از درگذشتن خوشترین خوراک ها را که ایزدان مینویی است میبرند. عبارت است از روغن بهاری و او را به تخت کاملا زینت شده می نشانند و تا ابد در خوشی کامل با ایزدان مینوی جاودانه می ماند. هنگامی که بدکاری بمیرد روانش 3 شبانه روز در نزدیکی سر آن کافر می دود و می گرید و می گوید که به کجا روم و اکنون که را پناه گیرم و هر گناه و بزهی که در گیتی کرده است در آن 3 شبانه روز به چشم می بیند. روز 4 ویزرشتیو می آید و روان بدکاران را به بدترین طریقه‌ای می بندد و علی‌رغم مخالفت سروش مقدس او را تا پل چین بر می کشد. پس رشن عادل روان بدکاران را به بدکاری آشکارا می کند. سپس ویزرشتیو روان بدکاران را می گیرد و بی آزرمانه و از روی میل به خشم می زند و به آن آسیب می رساند و روان بدکاران بلند می گرید و زاری می کند و لابه‌گرانه بسیار التماس می کند و ناتوانانه برای جان خیش بسیار کوشش می کند. چون هیچ گونه کوشش و لابه‌گری او را سودی ندارد و از بغان و از دیوان کسی به فریادش نمی رسد، پس ویزرشتیو او را به بدی به دوزخ می کشد. پس دوشیزه‌ای که به دوشیزه نمی ماند به پذیرش آید. روان بدکاران به آن دوشیزه بد گوید که تو کی هستی که هرگز در گیتی دوشیزه بدی از تو بدتر و زشت‌تر ندیدم و به پاسخ بدو گوید که من دوشیزه نیستم بلکه کردار توام ای زشت بداندیش، بدگفتار، بدکردار و بددین. زیرا
که چون تو دیدی که کسی پرستش ایزدان کرد، آنگاه تو نشستی و دیو پرستیدی و دیوان و دروجان را پرستیدی. و چون دیدی که کسی مردم نیک را مهمانی و پذیرایی و هدیه داد، چه به آنها که از نزدیک فراز آمد و چه به آن که از دور، آنگاه تو مردم نیک را تحقیر و خوار کردی و هدیه ندادی، حتی در خانه را ببستی. و چون تو دیدی که کسی داوری راست کرد و رشوه نستد و گواهی راست داد و گفتار نیک گفت، آنگاه تو نشستی و داوری دروغ کردی و گواهی دروغ دادی و گفتار نادرستی گفتی. منم آن بندیشه بد و گفتار بد و کردار بدی که اندیشیدی و گفتی و کردی. من چون بی حرمت بودم، باز تو مرا بی حرمت تر کردی و چون بی آزرم بودم، باز مرا بی آزرم تر کردی و چون در جای رسوایان می نشستم، تو مرا رسواتر کردی. پس نخستین گام به اندیشه بد و گام دوم به گفتار بد و گام سوم به کردار بد اندر رود و گام چهارم به پیش گنامینوی بدکار و دیگر دیوان اندر رود و دیوان افسوس و مسخره‌اش کنند که از اورمزد خدا و عمشاسپندان و بهشت خوشبو و خرم چه شکایت و گله‌ای داشتی که به یاد دیدار اهرمن و دیوان و دوزخ تاریک افتادی، تا ما تو را عذاب کنیم و نیامرزیم و دیر زمان عذاب بینی. و گنامینو به دیوان گوید که سخن از او مپرسید، چه از تن گرامی جدا شده و از آن گذر به دنیا آمده، بلکه برای او کثیف‌ترین و بدترین خوراک را از میان خوراک‌ها که در دوزخ پرورده شده است ببرید. زهر مار و کژدم و دیگر جانورانی که در دوزخند بیاورند و به خوردش دهند و تا رستاخیز و تنپسین با عذاب بسیار و پادافراه گوناگون باید در دوزخ باشد. و پناه بر خدا که آنجا خوراکی باید بخورد که همانند ماده‌ای فاسد است. مینوی خرد به دانا گفت که آنچه درباره نگاهداری تن و نجات روان پرسیدی، به خوبی به تو گفتم و اندرز دادم. بدان نیک بپرداز و آن را به کار دار که این تو را مهترین راه برای نگاهداری تن و نجات روان است.